سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب باشید. خیلی ممنونیم از این که همیشه ما حمایت میکنید. دم همتون گرم. ما امشب اومدیم به غرب تهران. اینجا در واقع مرکز خرید کوروش مال هستش که در کنار اتوبان شهید ستاری قرار داره. دوست داشتیم که حال و هوای این روزها و این شب‌های شهر تهران رو بهتون نشون بدیم. مرکز خرید کوروش مال هم برای همین انتخاب کردیم که یکی از محبوب ترین جاهای غرب تهرانه. امیدوارم که این ویدیو رو ببینید. مثل همیشه اما حمایت کنید با کامنتاتون، با شیرایی که میکنید و از ویدیو هم لذت ببرید.
همونطور که دارید میبینید این مرکز خرید خیلی شلوغه و اینکه خیلی هم محبوبه. بهتون گفتم چون حالا به غیر مغازه‌ای که دارید میبینید که هم حالا لباس‌های زنونه و مردونه و بچگونه میفروشن، طبقه پایینش هایپر استار داره، یه فروشگاه زنجیره بسیار بزرگ داره. طبقات بالایی که حالا میریم بهتون نشون میدم سالن‌های سینما هستش، شهر بازی داره، فود کورت داره، یه قسمت برای طلا و جواهر فروشی هست و برای همین خیلی کامله و برای همین خیلی از مردم حالا چه برای تفریح کردن چه برای خرید کردن از هر جایی توی تهران کوروش مال رو انتخاب میکنن که بیان به اینجا.
این طبقه‌ای که ما الان اومدیم و طبقات بالایی مختص سالن‌های سینما و تئاتر و اینجا هم گیشه بلیط فروشه. من دارم قیمت بلیط رو نگاه میکنم. بلیط سینما تو سال 1403 در واقع هر نفر 80,000 تومان. به دلار هم بخوام تبدیل کنم که حالا مخاطبای خارجی هم بدونن، میشه حدود $1 رو فکر میکنم 50 سنت حدود. یه قسمت از سالن‌های سینما تو همین طبقه است و در واقع چند تا طبقه دیگه هم سالن‌های سینما هستش که حالا بستگی داره که چه سالونی چه فیلمی بهتون بخوره که یکی از این طبقات باید برید. سالن‌های سینماش هم همشون حرفه‌ایه و حالا مجهز به جدیدترین سیستم‌های صوتی تصویری. دوستای عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنونم از اینکه ما حمایت میکنید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. دم همتون گرم. حتما نظرتون رو راجع به این مرکز خرید، کلا شهر تهران، به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون هم مثل همیشه آرزوی موفقیت داریم. هر جا هم هستید مواظب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.